علاوه بر این برای حل مشکلات کشورهایی که با بحران انرژی و کمبود سوخت مواجه شدند شاهنشاه چه توصیه‌هایی می‌فرمایند؟ دوکم جواب شما رو دادم، ولی معاذا باز بهتون میگم، یا اینکه قیمت تورم اجناسی که به اینجا وارد میشه اتوماتیک به قیمت نفت منعکس خواهد شد بعد از صحبت‌هایی که ما با OECD خواهیم داشت، یا اینکه با هم توافق میکنیم که برای قیمت تثبیت شده نفت چه مقدار جنس با قیمت تثبیت شده به دست ما خواهد آمد. و اما برای ممالک در راه توسعه که گفتم امیدوارم ممالک تولید کننده نفت، ما 32 میلیون هستیم، هر چقدر پول بیاد میتوانیم خرج بکنیم. بعضیا بدون گفتم هیچ گونه یا حسادتی یا حتی تنقیدی، خب ابوظبی قبل از این اعلام این قیمت‌ها $40,000 درآمد سرانه داشت. وسایل هم همینطور. بانکی تشکیل بدن که البته قرض بده با منفعت خب عادی، ولی اون پول که در اون ممالک قابل خرج کردن اصلا نیست برای سرمایه گذاری برنامه ها و پروژه های لازمی که در ممالک در حال توسعه یا دارن یا خواهند داشت به اون مصرف برسید.